7 سریال جدیدی که باید ببینید و لذت ببرید. درود میفرستم به شما بینندگان عزیز کانال مووی پلاس. من حسنم، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امروز با یک زبان ساده میخوام 7 سریال خفن و جدیدی که معرفی شده و احتمالاً دیدید ولی یعنی عکسش رو دیدید ولی هنوز خودش رو ندیدید رو بهتون معرفی کنم. لطفاً یه لایک به ویدیو بدید، کانال رو سابسکرایب کنید اگه سابسکرایب نکردید تا بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیو. سریال شماره 7 ما بچه‌ها بروز یعنی شهرک ها، سریال جدید 8 قسمتی نتفلیکس توی ژانر فانتزی و علمی تخیلی و ماجراجویی. کلا نتفلیکس توی این ژانر کارش درسته، خوبم سریال میسازه، خوب خرج میکنه، جوابش هم میگیره، سریال خوبم کم نداره. این سریال هم از این قاعده مستثنا نیست. سریال بروز خیلی این روزها سر صدا کرده به خاطر اینکه بهش میگن نسخه سالمندان استرنجر تینگز که خیلی جالبه ها. حالا دلیلش اینه که تهیه کننده های سریال استرنجر تینگز یعنی برادران دافر تهیه کننده های این اثر هم هستند و درست مثل اون مثالی که میگن قیمه ها رو ریختن تو ماستا، اینجام استرنجر تینگز رو ریختن توی سریال بروز و داستانش خیلی شبیه به اون داستانه. نه فقط داستان، کلا حال و هوا و حسش هم شبیه به استرنجر تینگزه. داستانی سریال در مورد یک شهرکیه که افراد سالمند سن و سالدار و بازنشسته تو آرامش و خوشی دارن زندگی میکنن، هیچ خبری هم نیست، همه چی آروم و امن و امان. اما گروهی از این افراد متوجه میشن که توی همین اوضاع آروم یک تهدید فراتبی اونا رو تهدید میکنه که با منشأ زمان سر و کار داره. حالا باید حتما خودتون ببینید تا بهتر موضوع رو متوجه بشید. قبلی که بریم سراغ نمره ها بذارید چند تا نکته قوت و ضعف هم از سریال بهتون بگم. نکته قوتش اینه که سریال سازنده های کاربلدی داره، شبکه‌ش هم کاربلدن، خرج خوبی هم روش شده، داستانش هم داستان جذابیه، گیراس. کلا این مدل داستانا همیشه بیننده دارن. نکته ضعفش چیه؟ البته اینم بهتون بگم، یکی از نکته‌های قوتش که نظر من جلب کرد اینه که میگن بالاخره ما یک سریالی رو داریم میبینیم که نوجوان‌ها و تینیجرهای اعصاب خردکن توش نیستن، قهرماناش آدمای عاقل و بالغی هستند. نقطه ضعفش چیه؟ اینکه سریال شاهکاری نیست، واو نداره. صرفا اگه این ژانر دوست دارید یا سریالی برای دیدن ندارید کارتون رو راه میندازه. خوبیش اینه که میتونید با دوستانتون، خانواده‌تون، فرزندتون دور هم بشینید و تماشا کنید و ازش لذت ببرید. اما بریم سراغ نمره ها. سریال بروز توی IMDb بچه‌ها تا الان امتیازش 7.3/10 با این 8 قسمتی که ازش اومده و از منتقدین راتن نمره عالی 96/100 رو دریافت کرده که کم نیست. این نمره ها واقعا نمره کمی نیست. کلی بخوام بهتون بگم سریال بدی نیست. اگه نظرات مردم بخونید پیشنهادش دادن، گفتن خوبه، میتونید ببینید، ولی خب همونجوری که گفتم انتظار یک سریال شاهکار نداشته باشید. اگر هم سریال استرنجر تینگز رو دوست داشتید که خب این سریال هم میتونید با خیال راحت ببینید و ازش لذت ببرید. شماره 6 یک سریال جاسوسی جنایی و پلیسی از شبکه CBS آمریکا. You're overreacting. I never overreact. Always the right amount of reaction. سریال CIA که میشه اسپیناف سریال FBI. این سریال اثر جدید شبکه CBS، یک شبکه محبوب آمریکایی که اصلا این شبکه هولوه. واقعا این شبکه یک شبکه خفنیه، کلی سریال خوب داره، توی خانواده‌های آمریکا خیلی محبوبه. کلی سریال‌های اپیزودیک داره مثل شیکاگو PD، مثلا همین FBI، سریال‌هایی که هر اپیزودش یک ماجرا رو دنبال میکنن، خانواده‌ها دوست دارن و کلی سریال خوب هم داره. حالا این سریال هم میشه اسپیناف سریال FBI. سازنده‌هاش یکیان، حتی بازیگراش کراس اوور دارن، میان تو سریال میرن و سریال خوبیه. داستان سریال خیلی جالبه، در مورد همکاری جالب 2 مأمور با هم دیگه است. حالا این کجاش جالبه الان بهتون میگم. یکی از این مأمورها یک مأمور FBI، یک مأمور متعهد و قانونمدار و روبروش دقیقاً یک مأمور CIA قرار داره که تضاد ایشونه، یک مأمور کاملا شلوول و بیقانون که حالا این 2 نفر مجبورن برای جلوگیری از یک تروریسم داخلی با هم دیگه همکاری کنن که اصلا همین تضاد شخصیتی سریال 2 کاراکترش کار در آورده. واقعا همین موضوع واقعا جذابه. البته یه عده‌ام گفتن که این داستان پلیس خوب و پلیس بد خیلی دیگه
های کهنه و تکراری شده، ولی خب بازیگرش بازیگر خوبیه. تام الیس عزیز ما بازیگر سریال لوسیفر که کسایی که لوسیفر رو دیدن میدونن این آقا چه گوهر گرانبهاییه. تو این سریال هم بازی کرده و انگار خود لوسیفر که شده کارگاه CIA. اما قبل نمره ها بذارید چند تا نقطه قوت و ضعف هم از این سریال بهتون بگم. نقطه قوتش میشه فضای جاسوسی و اکشن و پلیسی سریال، همون تضاد دو تا کاراکتر سریال هم هست. و نقطه ضعفش آبکی بودن یه سری قسمت ها توی سریال که خیلی سطحی داستان جمع میکنن. اما نمره های سریال CIA تا الان با یک فصل 12 قسمتی توی IMDb امتیازش شده 6 و 3 و توی سایت راتن تومیتو نمره 63% رو گرفته که دوستان خیلی با 6 و 3 موافق بودن. اینور 6 و 3 از ده، اینورم 63% رو دریافت کرده. اما حرف آخرینه، سریال بدی نیست بچه‌ها، بیننده هم زیاد داشته و اصلا همین بیننده خوبش باعث شده که از الان برای فصل بعد تمدید بشه. اگه کلا فضای پلیسی و ژانر جنایی و درام و این چیزا دوست دارید، سریال خوراک خودتونه. اگه این سریال دیدید لطفا نظرتون رو بنویسید، اگه سریال رو هم ندیدید بازم نظرتون رو بنویسید. کلا ما دوست داریم که از شما کامنت بگیریم. اما بریم سراغ سریال پنجم. فصل دوم سریال موفق و خفن بیف یا مشاجره. سریال بیف بعد از سال 2023 خیلی معروف شد، سر و صدا به پا کرد و الان فصل دومش برگشته با یک بازیگرهای جدید، داستان جدید، ولی همچنان همون تیم سازنده باقی مونده و کیفیت کار حفظ شده. نکته جالب داستانشه. داستان فصل دوم واقعیه، برای یه اتفاقیه که برای خود لی سونگ جین خالق این سریال اتفاق افتاده. حالا داستان فصل دوم چیه؟ یه جوری بگم که متوجه بشید، نمیشه کلی گفت، باید اینجوری بگم که یک سری از سوء تفاهم ها، یه زنجیره از سوء تفاهم ها باعث ایجاد یک بحرانی میشه بین چند تا خانواده. اینطوری میتونم بهتون بگم که سریال چجوریه. دقیقاً مثل فصل اول که دیدیم. اگه فصل اول دیده باشید، همون چند دقیقه اول از کلکل رانندگی دو تا زن و مرد شروع میشه و داستان ادامه پیدا میکنه. این فصل هم تقریبا یه چیزی مثل اونه. نکته قوت سریال چیه؟ اینه که تونسته کیفیت کار رو حفظ بکنه. یکی از نقطه‌های قوتش اینه که کلی ستاره به سریال اضافه شدن و سریال پر از ستاره‌های آمریکایی و کره‌ایه. و نقطه ضعفش اینه که پایان بندیش خیلی دارکه. برای یک سریال کمدی سیاه این پایان بندی رو گفتن که پایان بندی خیلی دارک و تاریکیه، انتظارش رو نداشتن. اما تا الان سریال بیف توی IMDb تونسته امتیاز 8 از 10 و از راتن تونسته امتیاز 89 از 100 رو دریافت کنه. همین نمره ها نشون میده که سریال خوبیه و میتونید روش حساب کنید. اما اگه براتون سوال بچه‌ها که اگه فصل اولو ندیدم میتونم این فصل رو ببینم؟ آره میتونی ببینی، ولی خب چه کاریه، برو فصل اولم ببین، خفنه، جذاب و دوست داشتنیه، بعدم بیا سراغ فصل دوم. بریم سراغ سریال بعدی. آب دستت، بذار پایین، همین الان برو سریال رو دانلود کن. All at once. سریال هالفمن یا نیمه انسان یک سریاله، یعنی بهتر بگم یک مینی سریال 6 قسمتی از HBO Max ساخته آقای ریچارد گت. ریچارد گت همون شخصیه که بچه‌ها سریال بیبی رندیر یا بچه گوز رو ساخته بود و خودش هم توش بازی کرده بود. حالا این آقا برگشته این سریال رو ساخته، ترکونده واقعا. اینو من نمیگم، اینو نظرات و نمره ها میگن. تا الان گفته شده که این سریال یکی از بهترین آثاریه که توی چند سال اخیر ساخته شده و گفتن یکی از دارک ترین سریال هاییه که میتونید تو زندگیتون تماشا کنید. نکته جالب این سریال دوستان داستان واقعیشه. این سریال هم درست مثل سریال قبلی آقای ریچارد گت یعنی بچه گوز داستانش واقعیه و با الهام از خاطرات خود ریچارد گت و اطرافیانش ساخته شده. داستان این سریال در مورد رابطه سمی دو تا مرده که از بچگی با هم مثل دو تا برادر بزرگ شدن. حالا کلی زمان گذشته این دو نفر دوباره به هم میرسن و انگار اون پرونده بسته شده دوباره باز میشه. یکی از چیزای عجیب و غریبی که راجع به این سریال خوندم بچه‌ها این بود که گفتن آقای ریچارد گت 5 سال زمان گذاشته این سریال رو بنویسه و اونقدر بهش فشار روحی اومده که زمان نوشتن این سریال یه مدت رو تو بیمارستان بستریش کردن. یعنی دیگه از همینجا شما بفهم که این سریال چه سریال دارک و عجیب و غریبیه. تا الان سریال هالفمن از IMDb با همین 6 قسمتش امتیاز 8.1 از 10 رو گرفته و از راتن تومیتو
از منتقدین امتیاز 78 از 100 رو دریافت کرده. ببینید اصلا نیازی نیست که نقاط قوت و نقاط ضعف سریال رو بهتون بگم، فقط میخوام یه جمله بهتون بگم. هر نظری که من توی وبسایت‌های ایرانی و خارجی راجع به این سریال خوندم، دیدنش رو 100% پیشنهاد کرده بودن و این موضوع نشون میده که این سریال یکی از بهترین آثاریه که چند سال اخیر عرضه شده. پیشنهاد میکنم به هیچ عنوان بچه از دستش ندید. اگه این سریال رو دیدید حتما نظرتون رو برای من و مخاطب‌ها کامنت کنید. اما سریال شماره 3 و بازگشت شخصیت محبوب سریال خانه پول، برلین. سریال برلین و بانوی با قاقم. این سریال در واقع یک مینی سریال جدید از شخصیت برلینه. سریال برلین یادتونه که سال 2023 عرضه شد. این فصل دومش نیست بچه‌ها. کلا انگار تصمیم گرفتن از شخصیت برلین هی مینی سریال تولید بکنن، به جای اینکه یک سریال واحد تولید بشه و فصلاش اضافه بشه، چندین تا مینی سریال قراره ازش تولید بشه. این سریال 8 قسمتی دوستان خوراک طرفداران خانه پوله. دقیقاً همون ریتم، همون فضا، همون پایان‌ها و پیچش‌های داستانی همه توی این سریال هم حفظ شده. داستانش هم مشخصه. برلین و تیمش این بار سراغ یک مرد فوق ثروتمند میرن که یک کلکسیون عجیب و غریب داره. ایشون یک کلکسیونی از گرونترین آثار دزدیده شده تاریخ داره و قراره که برلین و تیمش دستبرد بزنن و این آثار رو بدزدن. اما از نکات مثبت سریال بچه‌ها اینه که رفتن و یک شخصی رو آوردن که کارش تولید قاب عکسای جعلی با کیفیت بالا بوده تا تمام این قاب عکسایی که شما تو سریال می‌بینید و بیارن و طبیعی‌تر بسازن. یکی از نقاط قوت دیگه سریال ریتم خفنشه. سریال خسته کننده نیست. شما از همون قسمت اول تا قسمت آخر قشنگ جذبش میشید. اما نقطه منفیش اینه که داستان خیلی آبکی بعضی موقع پیش میره. دقیقاً همون چیزی که فکرش رو میکردن واو به واو انجام میشه. حتی یه سری طرفدارا توی وبسایت ردیت اومدن و این سریال رو با مأموریت غیر ممکن مقایسه کردن. گفتن همیشه ما با یه گاو صندوقی طرفیم که باز کردنش غیر ممکنه و برلین و تیمش در نهایت باز میکنن و بازم میکنن. به طور کلی بخوام بگم سریال برلین بچه سریال قشنگیه. قرار کلی آثار جدید از دنیای خانه پول ساخته بشه. خود برلین رو که میدونم قراره چندین سریال ادامه بدن. یه سری شایعات هم هست که قرار سریال اختصاصی پروفسور ساخته بشه که ما منتظرشیم و استقبال میکنیم. نمره این سریال تا الان از وبسایت IMDb با همین قسمت‌های منتشر شدهش 7 از 10 و نمره راتن تومیتو هم نداره. واقعا نداره، یعنی خودتون میتونید برید ببینید. نمره راتن تومیتو نداره، انقدر نظراتش پایین بوده. کلا 2 تا نقد از این سریال منتقدا ثبت کردن، اصلا نمره به این سریال ندادن و در کلا یه نمره آی ام دی بی است. آقا از اینا بگذاریم. سریال خوبیه. اگه خانه پول دوست داشتید برید ببینید و لذت ببرید. نظرتون هم تو کامنت ها یادتون نره که بنویسید. سریال شماره دوم دوستان مزرعه داتون یا داتون رنچه. If either of you want to walk, I won't hold it against you. یک شاهکار دیگه از دنیای شاهکارخیز یلو استون و حضرت تیلور شریدان. آقا یه چیزی بذار بهتون بگم، قبلا هم گفتم تو ویدیوهامون، اگه اسم تیلور شریدان رو یک سریال دیدید، نگاه نکنید دو سریال چه داستانی داره، کیا توش بازی میکنن، اصلا سریال ساخته کجاست، چه ژانریه. آقا بشینید ببینید، عشق کنید. واقعا این آدم نابغه سریال سازیه. سریال مزرعه داتون یک اسپیناف جدید از همون داستان یلو استونه که در ادامه یلو استون جریان داره. بله، باید سریال یلو استون رو دیده باشید تا این سریال رو ببینید. میشه گفت اگه ندیدید هم میتونید ببینید، ولی اونچنان لذت نمیبرید. اصلا چه کاریه، سریال یلو استون خودش با شاهکاره. حتما اون سریال رو ببینید و تا بتونید از این سریال بیشتر لذت ببرید. داستان این سریال بچه‌ها در مورد بس و شوهرشه که حالا میرن به تگزاس تا یک مزرعه 7000 هکتاری رو احیا کنن. ولی اونجا تگزاس غرب وحشیه، از کارتل‌های مکزیکی گرفته تا کلی میلیاردر فاسد و دشمن‌های جور و باجور انتظارشون رو میکشه. اونجا دیگه وایومینگ نیست و تک و تنها. نکته جالب سریال چیه؟ آقای تیلور شریدان صاحب این مزرعه 7000 هکتاریه و سریال رسما توی حیات پشتیش فیلمبرداری کرده. اینطوری سریال میسازن، برید یاد بگیرید.
اگه بخوام از فضای سریال بگم، سریال داتون رنج یک جنگ تمام عیاره، یک اثر ضد ووکه. حالا ووک چیه؟ قراره یه ویدیو بسازم و کلا تو ویدیو به زبان ساده توضیح بدم که آقا این داستان جنبش ووک که گند زده توی هالیوود یعنی چی، از کجا آمده و اصلا داستانش چیه. حتما کانال رو دنبال کنید که این ویدیو رو به زودی منتشر میکنم. طرفدارا خشونت بی‌پرده سریال رو خیلی دوست داشتن و تقریبا تو تمام نظرات همگی با هم این سریال رو پیشنهاد دادن. منم پیشنهاد میدم، فعلا یه قسمت دیدم و حسابی عاشق شدم. چرا یه قسمت دیدم؟ چون گذاشتم همش بیاد بعد ببینم. یه قسمت واقعا آدمو ارضا نمیکنه. از محبوبیت سریال داتون رنج همین کافیه که زمانی که قسمت اول پخش شده سرورهای پارامونت ترکیدن. اونقدر مردم رفتن توی این سایت که سرورها چند ساعت از کار افتاده و رکورد پربیننده ترین افتتاحیه تمام سریال پارامونت این سریال به اسم خودش ثبت کرده. اما بریم سراغ نمره ها. توی وبسایت IMDb تا الان سریال داتون رنج نمره 8.4 از 10 رو گرفته و از منتقدین راتن امتیاز 89 از 100 رو گرفته. همین نمره ها بهتون میگه که این سریال چه کیفیتی داره و چه سریال نابی. آقا ببینید، انصافا لذت میبرید. این تیکه مخصوص طرفداران یلوستونه. از کوین کاستنر پرسیدن که آیا این سریال دیدی یا نه. کوین کاستنر هم در جواب گفته که من سریال های علمی تخیلی و فانتزی نمیبینم. خب نبین آقای کاستر، کلا سریال بدون شما هم سریال قشنگیه. بعد سریال رو ببینید، لذت ببرید و اگه دیدید لطفاً توی کامنت ها نظرتون رو برای من و مخاطب ها بنویسید. و اما برسیم به شماره یکی از خاص‌ترین سریال های اخیر. اسپایدر نوار که ادای احترامی به سینمای کلاسیک و ژانر نواره. اسپایدرمن رو بریزید در سینمای کلاسیک. این اسپایدرمن دوستان اون اسپایدرمنی نیست که ما میشناختیم. اسپایدرمنی که ما میشناسیم پیتر پارکره. ایشون بن رایلیه، در واقع یک کلاون. کسایی که کامیکو خوندن میدونن در واقع یک کلون یا یک شخصیت فرعی از اسپایدرمن به حساب میاد آقای بن رایلی. اما نکته جالب روایت سریاله که در سال 1933 میلادی جریان داره، جایی که دیگه ما تکنولوژی های عجیب و غریب استاک رو نمیبینیم، همه چی کاملا کلاسیکه، حتی رنگ سریال. نقطه قوت سریال سازنده هاشن آقایان کریستوفر میلر و فیل لورد. حالا این دو نفر کیان؟ این دو عزیز بزرگوار تهیه کننده های سری انیمیشن های اسپایدر ورسن و تعجبی هم نداره که چرا اسپایدر نوار اینقدر خفن و باحال در اومده. سریال دو تا تم رنگی هم داره. در از سریال و سیاه‌سفید فیلم برداری کردن، ولی به پیشنهاد آقای نیکولاس کیج یه نسخه رنگی هم ازش تولید کردن، چون ایشون گفته که آقا شاید طرفدارای امروزی مارول با این حالت سیاه‌سفید و نوار حال نکنن، که خب پیشنهاد جالبی بوده و انصافا خاصش کرده. تبدیل شده به اولین سریال تاریخ که دو نسخه ازش حالت رنگی و سیاه‌سفید منتشر شده. قبلا توی سینما این کار اتفاق افتاده بود. فیلم وولورین این کار رو براش انجام داده بودن، یعنی وولورین نه، فیلم لوگان رو این کار رو براش انجام داده بودن. اما نقطه قوت سریال داستان بالغ و خفن، سازنده های خوب و اتمسفر سریال. اینا نقطه قوت های سریالن. نقطه ضعفش رسما هیچیه. نقطه ضعفش رو اگه بخوایم خیلی ریزبین و سختگیر باشیم میشه گفت توی یکی دو قسمت اول رسما خوابتون میگیره، خیلی داستان کنده. ولی اگه سریال رو دیدید توی یکی دو قسمت اول خواستید کنسل بکنید، یه سر برید سایت IMDb و امتیاز دو سه قسمت آخر رو نگاه کنید. امتیازهای عجیب و غریبی گرفته و اگه این سریال بدی باشه همچین امتیازاتی رو نمیگیره، خیالتون راحت. اما نمره ها تا الان اسپایدر نوار امتیاز 7.8 از 10 رو از مردم توی وبسایت IMDb دریافت کرده و منتقدین هم نمره عالی 91 از 100 رو به این اثر دادن که نمره بسیار خوبیه. بسیار خوبیه. سریال هم سریال بسیار خوبیه. حتما ببینید، لذت ببرید و اگه نظری دارید حتما توی کامنت ها بنویسید. نظری ندارید بازم یه کامنت بذارید، به هر حال کمک میکنه به ویدیو. اینم بگم که سریال اسپایدر نوار توی یه فصل داستانش تموم میشه، ولی چون اینقدر سر صدا کرده و موفق بوده زمزمه هایی هست که شاید فصل دوم هم بیاد. اگه میخواید بدونید کی میاد، کم کم 2 یا 3 سال دیگه فصل دوم سریال اگه تمدید بشه که امیدوارم نشه منتشر میشه.
خب دوستان امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. آقا تو کامنت ها بنویسید که با این مدل ویدیو، این مدل اجرا موافقید یا نه. خیلی دوستتون دارم. لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از من حمایت کرده باشید. ویدیو بعدی خیلی زود از راه میرسه. مراقب خودتون باشید و تا درودی دوباره. خدا یار و نگهدارتون.